دوست خوبم، سلام. میخوام یلدای امسال متفاوت و دبشتر بهتون تبریک بگم. آره، یلدا رو تبریک میگم به اونایی که همیشه هوامو داشتن و کنارم بودن. یلدا رو تبریک میگم به اونایی که دلمو شکستن و از روش رد شدن. یلدا رو تبریک میگم به اونایی که نیستن و یادشون همیشه توی قلبمون میمونه. یلدا رو تبریک میگم به اونایی که عاشقن و عاشقونه پای عشقشون میمونن. یلدا رو تبریک میگم به اونایی که از آجیل و هندونه و انار فقط اسمشو به یادشون مونده. یلدا رو تبریک میگم به اونایی که خیلی درد میکشن ولی همیشه لبخند روی لباشونه. یلدا رو تبریک میگم به اونایی که از خوشیای مردم شادن و از ناراحتیشون غمگین. یلدا رو تبریک میگم به تموم رفقای واقعی. رفیق جان، یلدات مبارک.